صل على محمد وآل محمد وسلم. رحم الله من قرأ الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام को तवज्जो मंजूर कल्ब दुआई सलामती और सलामत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल्लाहुम्मा कुल्ल वलिय्यिक अल-हुज्जत इब्न हसन صلاتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم مصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. خداوند متعال را شکر و شبان میکنم شما یک شعباز توفیق داده که بایی در مجلس عزاداری عبدالله الحسین علیه السلام شرکت کرد. مجلسی که مجموعه از عبادتها را اثر شده مجموعه از عبادتها را تأثیر شی و ترقی شی منیزی مجلس پوشیده است. یک از عبادت‌های بسیار تأکید شده در اسلام خوشحالی مؤمنین است که انسان یک مؤمن را خوشحال به الفاظ دیگر در الفاظ عبارت عربی میگه ادخال السرور فی قلب المؤمن عباده. یک کاری میگه دل یک مؤمن خوش میشه میگه این کاری است تو عبادت حساب میشه. یک کاری میگه دل یک مؤمن خوش میشه. ممکنه آسان ترین چیزی است که مردم خوش اخلاقی کنه. آسان ترین چیزی पैसा के दराजी एक ग्रुप चीज़ आकर ना आसान तरीन चाहिए क्यों خوش اخلاقی کنی در خوب طریقه میلاوشنی در گرم جوشی شر میلاوشنی نه ایگو که انسان در گرم جوشی میلاوشنی چقدر انسان جذبه میلاوشنی انسان بعضی آدم‌ها قصد کنجوسه
ده گرم جوشی لا میلام این مرده ولی میلام چنبه میدی که وقت میگی فول تازه رو بدن تازه انده این شب دایی میلامش بابا کم طاقت نداره کم خود ده گرم جوشی میلامش که نور مزه بیده که دستو میلامش وقت بعضی آدم که میلامش نه دین مش نه جذبه دم ختم مش نه یک حداقل چه میگه که آدم ده گرم جوشی ده اخلاق خوب میلامش نه مؤمن خوشحال میشه این حداقل چیز خب این میتونه مختلف از خود مثال ها داشته باشه مثلا یه انسان کمک خلاصه کلامی که بسیار تاکید شده که انسان مؤمنین را خوشحال کنه و کسی که مؤمن را خوشحال کنه خداوند متعال روز قیامت همین انسان را خوشحال تو کاری منی قلب یک مؤمن خوش میشه خداوند متعال در اون روزی که چیما گریان است تمام قلب ها غمگین است خدا و قلب است خوشحال منی روایت است از امام باقر علیه السلام منی صلی علی محمد و آل محمد امام باقر علیه السلام منی از روایت تاکید منم کوشش کن مومنین را خود خوشحال کنید چون موقع پیش خدا زیاده شد پیش خدا و زیاده شد بگه در زمانی قدیم در زمان یک بادشاه جابر یک مومن زندگی میکنه این مومن بگه بادشاه بریزی سوخته قین از این مخره بگه بادشاه قین از این مخره این مفهمه که یار اگر گیری بادشاه افتادم خلاصه دیگه اسپیشل چیتر میتر خلاصه جنگه مونده برای چطور دیار ماما چکار فرار اون از او دیار برنوش از مملکت برنوش نمورا به یک شهر دیگه که شهر کفار است ما خانه اگر کافر و چخشک کنه بایی بگید ما زندگی به خطر است اگر تو مر پناه بدی ما جان ما بچاو مشت این حدیث از امام باقر علیه السلام امام باقر علیه السلام میگه این کافر این مؤمن را پناه میده دل از این مؤمن خوشحال میشه میگه خداوند متعال در قیامت این کافر را من جنت را نمونه چرا چون کسی که در خدا شرک کنه قابلیت جنت را نداره کسی که خدا شرک کنه قابلیت جنت را نداره اما چون دل مؤمن را خوشحال کرده خداوند متعال این من جهنم میندازه اما آتش جهنم را مگه از این کار نداشته باشه آتش جهنم را مگه از این کار نداشته باشه از شما تو که دل یک عام مؤمن را خوشحال کرده این خاص فضیلت داره من از این مجلس که شما مانی شما دل امیر المؤمنین را خوشحال کرده اللهم صل علی محمد و آل قلب امیر المؤمنین را خوشحال کنه کسی که امیر المؤمنین است عام مؤمن را خوشحال کنه خاص فضیلت داره کسی که باید امیر المؤمنین را قلبش خوشحال کنه چی فضیلت داره شما که در این مجلس مایید شما که شرکت در این مجلس قلب رسول خدا خوشحال کنه که رسول خدا چی میگه انا و علی ابوا هذه الامه ما که علی پدر مؤمنین است شما پدر مؤمنین را مایید دلش خوشحال کنه اندازه که چقدر انسان را ترقی و چقدر انسان را بان لہذا در این صورت کوتاهی نشد اما تا که قول داده بودم که هر شب یک از فضیلت مجلس ذکر ممتا موتیویشن مضمون نکی تاکہ مجلس است واقع تاکہ هر چه ایگو مجلس مشنا ادم پای شرکت کن کوتاهی نکنه تاکہ مجبوری نداره باور کی نیلن نکی یک آدم مجبوری داره مگه یار ناجوره مثلا نانی من ناجوره اما اینا اگر باید که امام حسین معامله کنه امام حسین علیه السلام دستان زنان بهرحال کوتاهی نکنی اگر میتونی وقت چی داره طاقت چی داره ایگو رکاوٹ چونی است حتما باید هر جایی که مجلس میشن من مجلس شرکت کنی او شاو گفت در خدمت شما داستان امام باقر علیه السلام را شما است امام باقر علیه السلام شاگرد چی که ما پیش امام درس میگرد شد یک شاو نمایه صبح شاوش که مایه امام رسان مونه دی شاو چرا نمادی مگه دی شاو مخانی فلانی رفته دی گفته میگه نه مشاری خیش نخوام تو سالای قبل شاید در سلوک حافظی از هدایات چیست البته خدا گفتم یا نگفتم پای مطلومات کنه چیست بهرحال حتما شنیده و حتما یک جای گفتم خب امام علیه السلام گفتن دیشب چرا نمادی یکی میگه یا امام دیشب میخواستم باید مو خانه فلانی رفته بودی وقتی ما میخواستم از اون چی بال شده بایم او گفته امشب شب یا اول محرم است بشنیم
ذکر مصیبت امام حسین علیه السلام را بوگی و آزاداری کرد. یا امام موعظ ذکر بال شد ذکر مصیبت آزاداری کردیم که دیر شدن ما حیا کردم که شاوی دیر باید مزاحم شد. مگم زو خاطر بور شد خانه خود. امام وقتی که بور شدی دان دروازه یکو کس شیشتا این گیا آنی ما وقتی دروازه باشم دیدم یکو کس آبایش بله سر خواندخته دان دروازه شیشتا. امام رو ما بودیم. امام باقی رو ما بودیم. این مولا جان مگه جای شما صدر مجلس است شما باید بال نمادید میشیشتید. امام گفتم میخواستم باید درون اما دیدم دان دروازه فاطمه زهرا سلام علیها دان دروازه رسول خدا شیشتا علی مرتضی شیشتا ما حیا کردم که ما باید بال بشم تو خاطر ما بروی دروازه ولی خاک ها یو تا مجلس است. این تا مجلس. لذا کوشش ما بشه کوتاهی نکنی. کوشش ما بشه از قصد میس نکنی مجلس را. باید واقعا دیگه می فضایلی که خرشا و بیان منم اینا تو واقعا اثر میندازن با اونایی که دیده آیت الله بهجت ولی آدم که مایا خوش از علم پورا است اما مایا میشنه شاگرد چه کلی میبر میشنه خوش زیر مجلس گزادار تیار شده میشنه که زی معنویت از مجلس استفاده. لذا کوشش از موی باشه ترک نکنیم اگر ایگو مشکل و عذر نداشته باشه مجلس رو ترک نکنیم. خب مای در اصل تاپیک رو که مشکلات فردی و اجتماعی و آثار گناه چی آثار داره دیشان از گناه ها را خدمت شما بیان کردم که کوتاهی من تصحیح اعتقادات یک از کلانترین گناه ها است که روز یک گروه مسائل را من معاشرت دارم میگردی یک گروه مشکلات را من معاشرت میگردی میشم میخوایم یک از دیگر گناه ها را تذکرش کنم که واقعا از خاطر از یک گناه بسیار از بدبختی ها بسیار از مشکلات من معاشرت و از خاطر انشاءالله گناه است میخوایم بسیاری از فسادات، بسیاری از بلاها، بسیار از پریشانی‌ها، بسیار از تنشن‌ها از خاطر انشاءالله گناه است. و گناه رو می‌خوایم انشاءالله بیان کنیم. و واقعاً از گناه‌هایی است که این انشاءالله گناه ولی بسیار کثیر الاطلاع شده. تا 10-12 سال پیش این قصد عام نبودی گناه. تا 10-12 سال پیش این قصد عام نبود اما امروز بسیار زیاد عام شده. او گناه چی است؟ او گناه ارتباط نامحرم است. دو نامحرم منی خود رابطه داشته باشه. بدبخت من معاشره امروز متاسفانه ما شما تمام خبر بوده که جوانها که نامحرمه ارتباط داره دختر با بچه نامحرم که دیگه گپ موگه که دیگه دوستی مونه که دیگه بندار مونه که دیگه قصه کهانیا مونه این خانه معاشره خراب نمیکنه خانه معاشره خراب نمیکنه. روایات را ما وقتی بولی بخوانی معارفی اسلامی را وقتی مبوری بخوانی آثار از گناه ما وقتی مطالعه می‌کردم درباره این تاپیک ریسرچ می‌کردم من یک از کتاب‌ها تقریبا 24-25 دانه آثار بسیار خطرناکی از این ارتباط نامحرم بیان که 25 دانه بسیار مهلک اثر داره این معاشره. من یک معاشره اگر نامحرمه که دیگه خرابتر داشته باشه نامحرمه که دیگه تعلقات داشته باشه 25 دانه خطرناک ناجوری 25 دانه خطرناک بلا برای زو معاشره و برای زو فرد نازل میشه. تمام از نام ما نمیخوایم طرفی تمام از نام برم چند نیش بیان منو و مقصد می است که واقعا جوان حزم بیدار شده. جوان حزم بفهمه که اگر خدا نخواسته ان شاء الله من این جنگ نیست ای گودن بروی این جنگ که شما ان شاء الله پیغام رو میرسونن درنا اونا بفهمه زندگیش تمام نشه زندگیش برباد. یک از آثاری که روایات تاریخ ثابت کرده این اثر را کسی که نامحرمه ارتباط داره در احتمال بسیار زیاد که گرفتاری از این بلا شدن بی‌آبرو شدن است. واقعا امروز ما معاشرت می‌گردیم چی قصا آبرویش از خاطر از سادگیش از خاطر از بی‌وقوفیش آبرویش از دست رفته. خصوصا این خطاب از مدت خواهرها است چون زیادترین نقصان را در خواهرها می‌گردند زیادترین نقصان را در خواهرها می‌گردند از خاطر از این بلا از خاطر از این گناه زیادترین مشکلات را خواهرها که چه روبرو در شده است. خواهرها بیدار شید این قصد آسانی بیوقوف تیار نشید. جوان هاشمو این قصد آسانی بیوقوف تیار نشید بازی نخرید دیگه قصد ریزه گبا دیگ دیدن دیگ ظاهری شکل و صورت دیگ کالا دیگ لباس دیگ میکاپ دستی شده بازی نخرید. باور که شیطان بسیار خبیث و لعین است بسیار خبیث است.
مگر زمان امام سجاد علیه السلام یک عالم درو اللهم صل على محمد وآل محمد عجل فرج. مگر مرد درو گرد خانه خدا طواف کرده رہی است. اونایی که حج رفته خبر داره وقت طواف کنه هم شوطای طواف کی ختم میشه از وقت مای حجر الاسود را زیارت کنه. حجر الاسود یک آیین یک طرف فوتوش دیده باشه. دورون چه سنگ است. حجر الاسود یعنی سنگ سیاه. اون ما این سنگ بهشتی است. خداوند متعال بهشت در دنیا را کرده. البته اون سنگ اول سفید بود از خاطر گناههای مردمی سنگ سیاه شد. خاطر گناه. مگر این مرتبه در طواف مناگری حجر الاسود ما میخواد زیارت کنه میگن یک زن در زیارت کنه دستای زن بله حجر الاسود است. وقتی این دستای زن را میگن تحریک میشه. شیطان بهش سوار میشه. شیطان در قضیه میگه این چیکار میکنه این دست خور بله دست ازو زن میله. دست که بله دست ازو زن میله دست چیله دست ازو زن میچسبه. وقتی میچسبه مردم مفهمه که چی بدبخت انسان رو که پیش خانه خدای تو بدبختی میچنه. دست میچسبه جدا نمیشه. تمام مردم تمام مردم تماشا تیار میشه. تمام باور کن جوان ها خداوند متعال در تمام مواردی تو نمیشه لیکن یک دنار نشانی عبرت تیار کنه و مو خبر نداره که اگر خدا نخواسته یک نفر این کار را داره اونا خبر نداره خدا شاید گارانتی نداده که ما تو را بیابرو نمونه امکان داره یک نفر را خداوند متعال خاطر از بدبختی بیابرو کنه. او را تماشای مردم تیار میشه. زن بیچاره بے قصور بوده این بدبخت رابطه غلط است دست درازی مونه ای آدون مایرا بیشتی امام سجاد علیه السلام آبرو خوراک آبرو راب دیگه مردم فهمید که بدبخت انسان چقدر غلط کار اون در کدام مقام پیش خانه خدا. امام سجاد علیه السلام خلاصه دعا مونه دست ازی آبرو جدا باشه اما آبروی زیادت دیگه آبرو نمونه دیگه آبرو شد ده امکان در از خاطر ازی و واقعا این روز منی معاشره از موشمو بورین اخبار کو گوش کنه میشه خبری کو گوش کنه واقعا چقدر ستوریز است چقدر مسائل است واقعا آبروهای مردم از خاطر ازی ناجایز تعلقات رفته آبروهای مردم از خاطر ازی غلط و غیر شرعی تعلقات آبروی رفته. خداوند متعال میگه اگر خود انسان یک کاری کنه که خود در بلا گرفتار شد نه صرف خود ملامت کنه دیگر ملامت دیگه اولنا اثر ازی بدبختی چی است؟ اولنا اثر چی است که آبرو ریزی میشه. واقعا خداوند متعال آبروی شخص را اگر در دنیا هم آبروی از نره پیش فرشته ها دیگه بی آبرو است. فرشته ها ما خبر دارم که تو چی کرامت ده ما خبر دارم حقیقت است و یک حقیقت گناه را من روایت ده اگر یک کس از حقیقت یک گناه انسان خبردار شد بینگر نه حقیقت یک گناه انسان دیگه گناه ها نه فقط یک گناه را مگر دیگه انسان حاضر نه که آو دان خوله زبین دزن از بس که پلید است از بس که حقیقت از گناه نجیس است حاضر نه آو دان خور بین دزن دیگه بعد مقام انسان از بعد جای اختیر روشه از بس که پلیدی داره انسان دسمال را بری بینیخ میگه حاضر نموشنه که یارم یک قطره بویم زوده بینی با یا انسان توف کنه ولی از آوی دار خورده از بس پلید و نجیس است. این گناه ها میترست. این گناه ها فرشته ها این گناه ها را میگرنه. دیگه بی آبرویی یک از آثاری از این گناه چی است؟ بی آبرو شده است. صلوات بخوان به محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد عجل فرج. خب یک گزارش هم برای شماهایی که تشریف می‌برید هم موتورسایکل‌ها مگر کم از کم دان دروازه رفتن مؤمنین دان دروازه ایستاده نکنه اون جایی که دروازه نہیں ایستاده کنه دان دروازه شاید برای رفتاماتی مثلا گاڑی پوچھنا ہے وہ بزرگ پوچھنا ہے وہ اہل خانہ میں شاید مشکلات یا سوا شاید انشاءاللہ این مسئلہ رعایت کریں مؤمنین دان دروازه ایستاده نکنه گلی کم طولانی ہے وہ آخر سر گلی ایستاده ہے یک داغ کلی روش در مخلطه از این شما انتناسه یک ریزه چوٹی چربی خورم آو لہذا دان خانه مردم ایستاده. خب یک از آثار چی است؟ بعض یک از دیگر آثار چی است؟ گفتم این زیاد این تا بدبختی است این تا گناه است که زیاد ضربه زیرا خواهرای زمانی میاد.
ضربیز خواهرات یک از بدبختی از است که خواهرات چیکار میشن وقتی منیزی گناه مبتلا میشن یک بلای سر از ما یک مشکلی ما که بیوقوف تیار میشه این ماهر نفسیات میگم یک روز جوان پیش از من گفتم دخترها چقدر بیوقوف هستن ما گفتم که چرا فایده میشه چی قصه میگه یار اینا بسیار بیوقوف هستن اینا بسیار ساده لو هستن بسیار زود بازی میخورن میگم ما چیکار کنی یک دو تا نمبر یکو نامهران رو پیدا کنی یک دو تا میسیج کنی یک دو تا خوب گواه میگی خوب او دا گواه میگی دل شنار بگیرم میگه وقتی در جال ما بساو شد میگه فورا مولنا رو شاو کسته میگه یار ای که ما در اسپیتال داخل بسیار بدبخت و فلاکت زده پیسه نداره مو برای مو پیسه داره میگه ما هم دکتر ما چیکار تلاهای سودان برای ازی مور پیسه مو پیسه میگیری مور قرار سوچه میگیری مور قرار نشیخ کنه مور قرار بدبختی های خود را انجام باور کی در اکثر موارد این ثابت شده است در ماهرین نفسیات مگه در اکثر موارد این دودن نامحرم کدی دیگه خور رابطه داره بسیار در زودی بعد از استحصال کلانترین نقصان را دختر میگه بسیار کم موارد است دیدی دنامی چی دنامی این خوب خوشنمایی کده پیش میاد گفتم شیطان بسیار بدبخت چیزهای بد را بسیار خوشنمایی کده پیش میاد این خوبصورت کده دل آدم کش میکنه خوبصورت کده پیش دنامی چی دنامی خوش داشتو و این میگه دنامی عشق فلانی عاشق شده امی در بازی مخورده دکتر امی در بازی چی میگه یار میگه ما عاشق شدم ما دور خلاصه قدر آفت آسمان خوش دارم انت منو فلان منو دیگه میگه دارم یک کلیپ یک روز دیدم بچه دختر میگه ما توی خاص خوش دارم برای چاند دوره میدن میگه بور بای قرار مورا یک بیسکیت میره بیسکیت نامش چاند میگه بچه از این کارامون میره چاند و ستاره رو دزین چودا پر چاند ستاره فوچو است چی است این میرنگ بازی ये भी रंग बाजी में इस्तेहसाल होना इस्तेहसाल यानी फायदा पाल होना अजी रिश्ता वाजबात दिगा दफा मजबूर रिश्ता नमुश्किल की नुकसान रनिंगा ना कलां तरी नुकसान ज़ादी सियासत में ना खारा इज़मो मिंगे बावर की नगर खारा इज़मो बेदार शुना बावर की नगर खारा इज़मो इबरत बिगरा बोरिन बाव बखुदा बोरिन खारा इज़मो एक दूसरा इधर दास्तान हार बेखानी इधर दास्तान हाय की मनी राते नामहरम मुब्तला शता व चितौर बदबख्त शुदा चितौर बदबख्ती पूरा जिंदगी से बदबख्त था ये गुनाह पूरा जिंदगी से नाबूद कर पूरा जिंदगी से नाबूद कर बंदे खुदा वो तो माँ अब चाबी का कि मेखानी मोल के रिसर्च में आर्टिकल आ किताब आ मुख्तलिफ वेबसाइट आ मुख्तलिफ अखबार आ ओरिजिनल दास्तान आ हकीकी दास्तान हार की उन्हें बड़े सर्च देर खबर न जुना पसंद یک دو دنیش بیخن باور که مویای سر دمی ساده میشن ترس مخلط یار این دنیا خوش کی تمام فرار است فریب است غیر رای خدا تمام چی فریب است او چیزی که فریب نیست رای خدا است هر کاری که تو از غیر رای خدا بوری خداوند متعال میگه اگر تو حکم از من عمل کردی حکم از من مخالفت چی کردی اگه چیز رو میخواستی حاصل کنی هیچ وقت از او نمیرسی هیچ وقت از او نمیرسی درباره دنیا هم دیگه درباره دنیا چی میگه امام علی رضا دنیا میگه دنیا را تو اسپش رفتی حکم خدا را عمل کردی اسپس دنیا رفتی دنیا مثل سایه است تو فرار اما میگه وقتی حکم خدا را مد نظر اشتی حلال و حرام راهی را مد نظر اشتی پشت طرف دنیا کدی مثل سایه دنیا اسپس است واقعا اون راهی که غیر راه خدا است اون راهی که خدا مور منع کرده خدا اون جمهور روک کرده اگر ما او रेड लाइन र क्रॉस कनी द नुकसान इसकी द नुकसान नहीं असलो वही जो वक्त नमिरसी वही जो वक्त नमिरसी خب امین جما یک علت ذکر بگم چرا دخترو یقزود بازی چرا دخترو ما یک نامحرمه رابطه برقرار کنن یک از وجوهاش این است که مادر پدر صحیح توجه نداره انتخاب مادر پدر صحیح توجه نداره ماهرین نفسیات ما انالایز مونه دیگه موقع یک بچه و دختر چرا در از این رابطه نامحرم منسلک میشن مختلف عوامل را بیان یک از عوامل که چیه موقع بچه دختر فرق نمیکنه زیادتر از طرف بچه است همون خاطر میگم زیاد نقصان دخترها میکنن چون این آغاز از این کار معمولا زیادتر از طرف بچه ها میشن بچه ما چیکار کنه بچه جانزه محبت را میده خوش داشته را میده خب اگر یک آدم انسان فطرتا محبت میخواد
ضرورت داره. خدا من ذات یک انسان محبت اشته که انسان محبت میخواه. امزو خاطر من دیلی مادر پدر برای کی ضرورت پورش نه، من دیلی مادر پدر محبت نمیخواه، محبت اولاد کی ضرورت نه مادر پدر چیکار کنه؟ پورا کنه. امزو خاطر محبت اشته. مثلا در دل خواهر و برادر امزو خاطر محبت اشته که این ضرورت محبت از انسان پورا شد. وقتی ضرورت پورا نشنه، وقتی که ضرورت چی در خانه شی پورا نشنه، خب ضرورت دیگه. مثل چیز؟ مثل گشنگی. گشنگی ضرورت است یا نه؟ نه ضرورت انسان است یا نه؟ نه ضرورت انسان. در خانه اگر این نان انسان نمیلاو نشنه، مثلا یک آدم در مای در خانه مین کرده یار یک چوچه نان خشک دهنی ہے. یا ٹکڑے نان خشک نہیں کجا مور رہی آدم؟ چل مور رہی. مور انالی دو چل مور بیٹ آشوی یا آش بکر خیرم. امور اگر محبت است، اگر این محبت در خانه پورا نشنه، این ضرورت محبت در خانه پورا نشنه، اگر این برو ایگو جای بین کرنا، حتی اگر ایگوش دوکا بیده، چون انسان اون چیزی که ضرورت داره برای تو دیده راه را رست کنه. یک چیزی که انسان خوش داشته باشه، یک چیزی که انسان ضرورت داشته باشه، راه را برایش خودش فراهم کنه، خود بازی میده. مثلا دیده اکثر امی love marriage की इस्तिलाह था चरा अक्सर ये चीज़ नाकाम मुश्किल चरा अजीब वजह नाकाम मुश्किल कि बच्चा वो दुख्तर चुन मने इमोशंस के साथ गिरफ्तार हस्ता मने समंदर इमोशंस इना दरो आवाज़ी मने समंदर इमोशंस इना गिरफ्तार हस्ता अस खातिर अजी इमोशंस चुन में खाया ये इमोशंस रचिकार करना बुरूज बिदर ये इमोशंस की ज़रूरत ची पूरा शुना चिकार ना यक बुलुग खामियाँ मद्दे मुकाबिल रा नादीदा मिला وقتی در ایموشنز گرفتار بشه روی بری والا دا پرفکت ترین آدمی دنیا شد معلوم میشه. چرا برای قرار روز نمگی نیه آو مگی ریزه مسئله است یار کم بدخویی است پروانه نداره ایمو یک دیگه غضبت کی خوش داره بدخویی را تعامل ولی یک روانشناسان بود روز اول برای قرار روز نکی بود یک بچه مات پیش از ما بود آجاقای چی آجاقا نبود خیلی یک چیزا بودن سایکولوژیست بود گفتم ما دا شما میگین نامهرما باید من خرابتر نشدم چی فرق من دنیا پیش رفته دنیا باید مدرن باشه ما این دو ما ناموار دو عرصی کده love marriage کده هیچ مسئله نیه باید یک ما شده خوش خوشحال زندگی می سایکولوژیست ما گفتم بچو صاحب بیار اگر گریه کده پیش من نمال مقامی ده یک سال بعد مگه و بزغله ولی گریه مگه پیش من که زن از ما کده گو که دیگه کسراب کرد این خودموگی مدرنیزم است برای دنیا پیش رفت کده نه این رضا بد اخلاقیه که بد اخلاقی برداشت کنی او پروانه داره این خامیر داره کی داره انسان نفسیاتی طور پر میترسه کوشش نه راه رو خود درست کنه این تا خود بازی ده وقتی خود بازی ده لایسته است چیکار میشه وقتی من پرکتیکال لایف ما این گفت اینا تمام درامه اینا تمام درامه رای شهوت رای درامه وار چه قصور مقدس کن دیده بعد جوان ها موقع دیگه موقع قرصان موقع جها مجتهدین دمزی باره چی موقع که ما ایگو خواهر بدنیتی خوار بیرار که چیت کنیم ما هم چیتی خوار بیرار در دنیا وجود نداره این چیتی که در نامی خوار بیرار میشه اینا تمام چیه؟ درامه اینا تو خودتم خبر نداری تو واقعا نمیشه خلوص داره تو انصافا نمیشه خلوص داره که این گبر داره و قرصان می اما شیطان بسیار هوشیار است او بی‌وقت بسیار هوشیار است هیچ وقت یک آدم را دایرکت چنده نمیگه بر گناه انجام ده هیچ وقت یک آدم را دایرکت چنده نمیگه بر تو شراب بخور بسیاری از امنا یک سیگریت میشه موز جوانها پرسان میگه که یار خلاصه تو که یار این خاص ریزه عمر داره 20 چند سال عمره سیگریت چرا میکشی چطور شروع کردی میگه آقا مو باور مو شوقیه شروع کردی که دوستاش شدم دیگه یار کوف بیزنی یا کاش بیزنی خلاص مش نمو اونو یک شیطان اول نمیده میگه یار یک ریزه کار یک کاش که دی قیامت خدا نه یک کاش کو بور گذارم بس دیگه لب کنه ولی یک دفعه کدی شیطان کو یک دفعه دیگه نه چی فرق داره یک دفعه دیگه اینی یک دفعه چی کار نه در وقتی میکنه اینی یک دفعه لذا شیطان خوبصورت کده پیش میاد و انسان میخواد اون چیزی که طلب شده اون چیزی که طلب شده میخواد رایش هموار بشه در قول از یک رکاوٹ نباشه اون چیزی که غیر الهی تمام شفریه بسته جوان های مو آگاه باشن باور به خیر نمیکنه اما اونایی که پروفشنال است در فیلد اینا ماهر نفسیات میگن تمام گواهی نار ما رفتم مطالعه کردم ریپورتر خدم ماهر نفسیات میگن اما جوان هایی که پروفشنال است منی روابط نمیدم دیدم بعضی آدما
واقعا نسبت به خاص آدم فیلینگز داره و دنو یک نفر است پروفیشنل نیست پروفیشنل گناهکار نیست بعض آدم پروفیشنل است یک میسیج را لکاهی کنه و تو زندگی مست برای دا نفر برای دا نفرونه سنت این آدمای پروفیشنل مگمی آدمایی که پروفیشنل است در کارهای بی‌غیرتی در کارهای منحوس اللعین مگه اینی آدما ریسرچ شده باقاعده مگه اینی آدما وقتی که میخواد در رشته ازدواجی منسلک شدن مادر پدر مگه بوره بودن پاک دامن دختر یکی دختروی که اندوال بازی نه اینا را مگه اینا در درد دوستی مخره در درد جیب بازی مخره اما در درد زندگی نمخره خودون چی نمگه ماهر نفسیات مگه لذا خواهرها اسمو جوانها اسمو خصوصا خواهرها اسمو بازی نخری نخصو در ذهن چون باشه که یار اینا تمام اون جایی که جای غیر خدایی باشه تمام چی فریب است تمام چی دوکه است هر چند تو چی قیچ مشت خداوند تعالی نے قرآن میں کہا اسا ان تحب شيئا وهو شر لك مگه بسا اوقات چیکار وشته تو یک چیز را خوش داری یک چیز برایش قیچ شده یک چیز برایش کور شده مگه ما نور بخواد خدا میگه تو ضرر تو است بندی و یک ابزو مواردی است یک ابزو زندگی تباہ و برباد شده باور زندگی تباہ و برباد شده یک از بدبختیاش چیست یک از اینای آدمایی که منه روابط نامهرما گرفتار است بدبختیاش چیست که تنوع طلب میشه تنوع طلب یعنی همیشه نو میخواد همیشه نو چیزا میخواد یک روانشناس میگه سایکولوژیست میگه یک زن و شوهر پیش از آمد وای وقتی زندگی را تو میکنم دیدم هیچ مشکلی نیست خوشحال زندگی است بعضی اینا میخواد خلاصه بسیار سخت شدید درگیری است من سخت کلیشیز است مگه بچه میتر سوالا پرسان کنم از دختر میگه چندین ماه مگه این کانسلینگ از مو مگه لمبه شد مگه وقتی کانسلینگ و لمبه شد مگه آخر من در ذهن من گفت بیا طرف بچه پرسان کنم تو از این آرسی پیش کرد نامهرما رابطه نداشتی مگه میگه من پرسان کنم که تو که نامهرما رابطه داشتی گفت آن ما که نامهرما از آرسی پیش رابطه داشتی این مگه این ماهر نفسیات که خانواده تمام مشکل شما در نزدیک جای است چون تو که نامهرما رابطه داشتی که چندین نفر رابطه داشتی چیکار میشن تنوع طلب میشن آیت الله آقای قرائتی رو میشن زن خوب مثال میده مگه یک آدم را شما تصور کن که وقتی میخواد طرف خانه خبره دان خانهش دادن دکان چاکلیت والا او از هر دکان یک چاکلیت واس کدام مخره یک دکان دو دکان دا دکان چاکلیتایش مخره وقتی خانه می آدم باید چاکلیت بخوره چاکلیت خانهش مزه میده نمیده دیگه شیرینی ضرورت شیرینی از چیکار شده پورا شده ضرورت شیرینی از پورا شده خب تنوع طلب مشته طرف خانوادگی توجه نمیده طرف فیملی توجه نمیده که فیملی خو اظهار همدردی نمونه که فیملی خو اظهار احساسات نمونه آیسته آیسته چیکار میشه رابطه ها سخت میشه قصه ها طلاق میشه یک بلوغ از طلاق ها وجهش چی است این روابط نامهرم است خودو چم نمیفهمم یعنی خانهش مزه نمیده خانواده چطور مزه میده تو قبل از ازدواج دادن رابطه نامشروط داشتی دادن نامهرمان که چه رابطه داشتی چطور تو خانواده مزه چطور تو زندگی مزه میده چه مثل امروز یادم آشته که تنوع میخواد تبدیلی میخواد و این آدما هم در دنیا بدبخت میشه و هم در آخرت بدبخت میشه مو چند مثالایش روی بروی خود چند مثالایش روی بروی خود دیده جوانهایی که دمزی فیلد آمده هم از دنیا هم از دین چیز بین رفته هم دنیا چیز بین رفته هم آخرت چیز بین هم آخرت چیز بین این بسیار خطرناک است بس یک از بدبختی ها و یک از مشکلاتی که ما تنوع طلبی ما و تنوع طلبی زندگی انسان را برباد دیده و آدمایی که داوچل عادت داره نانی خانهش مزه نمیده نانی از بس که زیاد نانی اوچل خورده مختلف که ویرایتی ها خورده مختلف فلیورز را خورده مختلف مزه ها را خورده لہذا مزه را هم باید چیکار کنیم در حد اعتدال بودیم امی که اسلام گفته ای دل تو ازدواج خانزی خاطر باور که نمزی خاطر ما مادر پدران بگم در این روز ندور ام اولادهاشم 16 سالش فوراً در رشته ازدواج می‌رسند تو خیال کنی که این فرشته روی زمین است و مو خبر داره که درون از چی آتش فشان ہے چون که از ما ڈسکس کنند مادر پدران خیال نه یعنی فرشته روی زمین دیگه گره گو باید ما پرسان کنیم فرشته روی زمین که ما می‌بینیم بچه از در حالی که بسیار مشکلات گرفتن در نظر از من امروز یک بچه در 16 سالگی در 18 سالگی فول آرسی ولیش واجی
दाना दुना शायद ना बशा दाना दुना उनाई की कम कंट्रोल दरा बड़े उनाई कम तकवा दरा उनाई कम कंट्रोल में जना बड़े लेकिन बड़े अक्सरियत वाजिब मुश्किल यार शुमो तसव्वुर की कदर टीविया कदर ड्रामा कदर फसादात मोबाइल हा कार्टूना शुमला तो अमीना माय कार्टून एनालाइज मना माय तो चिकस बदबख्तिया पूरे चिकस शुरू पुणे एक जवान और तरफी बदबख्तिया बाकायदा पैगामाई कार्टून नहीं है कार्टून के औलाद है इज्जत दो मना मोयने तकरारी कार्टून मेरी औलाद को तो खना कार्टून के औलाद है इज्जत दो मना मने पैगाम मत की ब्याह तू का नाम है हमारा राब्ता रश्ता कार्टून आज रेजा की वक्त एक एक्टिवली रेजा ईरंगा तरबियत चुना ईरंगा प्रोवोक चुना मालूमदार होता शोध सालगी मोरा रवाबी थे नामशरू में लेकर नाम हमारा राब्ता बरकरार रहा लिहाजा ये आसारी इर्तिबात करना महरम छी असता तनवु तलबी असता एक मुश्किलात तनवु तलबी असता कि इंसान तनवु तलब मुश्किल जिंदगी इस दिवाजी खुराक तबाह हुआ चिवनाई की दरिश्ते इस दिवाजी मुंसलिक है चिवनाई कबल दरिश्ते इस दिवाजी हवाले आर्टिस्ट नश अम्मा इतर रवाबी तरह बड़े अर्दिश बिसार शदीद खतरा है लिहाजा कोशिश की दावली फुर्सत शुमोनी मैं यकीन करूं शुमोनी हम दोस्ताई शुमो की बुरो ये दिन चीज उना ये पैगाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फौरन ये रवाबित का खत्म फिर रवांश माय नफ्सियात में बस को फारसी ज़्यादा में खानी लफ्ज़ रवांश नास माय नफ्सियात साइकोलॉजिस्ट का एक दुख्तर पेश अज़माना ठीक तो तमाम रोज खिलाफी मेहरमुना मेहरमजी किस्सा में बाबा नियम वो मां कदम बच्चा राब्ता दरो मर्द जान कर ज्यादा खुश था मासूम तो बेचारा तदिल ने एसएमएस बाजी को मगर कुछ खूब वाकई नहीं तरह अदिल हो आन फुल खुलूस फुल नियत साफ मगर मां खूब आजमाओ के फश अगर आजमाओ कदी गबस तो सही पुरुष मां दिगा में गब बुस्तोरे लगे बारे मेहरमुना मेहरमेश ना गुम दा पूरा जिंदगी अगर गबस मत सही पुरुष बस भाई तू गबस मगर कुछ बोर बुगी शिरा कि दिगा मोस्तु राब्ते में खत्म इमोशनल हम नशो उधर इमोशनल में इंसजाम ना कि मां खुदकुशी मनो कि मां रग खुद काटनो कि मां इद्दा मनो कि मां अजवले ने फिल्टर और खुद तामीन नज़ मां ताई गाड़ी मुश्किल ताई ट्रक मनो खुद वजी ड्राइवर ज़्यादा मुगा खुलासा इमोशनल नशो वो वाकई हम राब्ता बिल्कुल खत्म तो अगर मैंने 5 रोज दूर धमकी दो ना मात अगर तू धमकी ना द पेश पाबे त शिकायत अगर तू आर छिमो अगर गवस तू राशु ना कदी कार ना मा गबुतोरे लम अगर गवस मर राशु गवस मर रास तू इब्न गई दुख्तर 5 रोज बाद ना आन द धमकी दो मां भाई पेश पाबे तू की कजमत दोस्ती कर अगर तू राब्ता रखा अगर तू राब्ता रखा दिगे ना काम तो फेक असता ना काम द्रोह ची गजाद मा शुदा दुख्तरो फोटोआई खबरें बच्चे शराब लेकर चिकन ब्लैकमेल कर रहा है बादशाह अस्कातिल एक बेवकूफ़ी अस्कातिल एक सादलोगी अस्कातिल एक नादानी आबरूई खुद खुरा आबरूई खानवादे खुरा आबरूई पूरा खानदान खुरा आबरूई मोमिनीन तो मोमिनी दिगा तो वो दनामी आशिक इमाम ज़मान इस्लाम शनाख्ता मुस्लिम इमाम ज़मान वाइमा मासूमिन चिमका मगर खून लना ज़ैना वला तकून लना शैना वकरेज़ मुबाइस से ज़ीनत बशी बाइस शर्मिंदगी है मोना बशी शर्मिंदगी है मोमिन आबरूरेज़ी इसकी असर आबरूरेज़ी इमाम असर एक मोमिन रखे अगर इंसान आबरूई शुगरत गोया आबरूई इमाम रबुर्दा हम खातिर खुदा का कस के आबरूई एक मोमिन रबुर्दा कदज़मा बड़े जंग आमादा कदम खुदा ये कस अर्जिश दर आबरूई है दरम तो कदज़ी सादगी खुदा आबरूई असखुद खुरा खानवादी खुदा خب ये गज़ा साश बाज़ गज़ा सार दिखा तबाह शुदोई खासिरत दुनिया वल आखिरत शुदा इंसान अगर इंसान मनी वीर राह शैतान बलिश हावी शुदा खासिरत दुनिया वल आखिरत मैंने कस किताब हाँ में खान लिखाई होती है दास्तान लिखाई होती है तू दना दोस्त खुदा के लिए बिस्यार खुश दस्त एक दोस्त आम आदम वो दिगर की खुश दस्त वो आलिम होता बिस्यार नज़दीकी दोस्त है साल हाय साल और दूसरी एक जाय जिंदगी कदर एक जाय कलाम शुदा होगा खैर मगर ई दोस्त की हम आलिम रस्ताम से बिस्यार ज्यादा खुश दस्त आलिम ना बदलता इल्म दस्त
عالم نبدا من هي كتابة مثل كاية عالم نبدا أما علم دشتا بدا على علم يطلع شيء ولا أما خاطر علم شيء دوست شو بيصير خوش أشتا خير دوست شو ما مر من دفعة مسافرات من سفر ما طولاني مش مجاز بس كل دوست خوش أشتا مو دائما خط وكتابات مكدي خط لكاية مكدي ما بدي خط لكاية مكدي أول زوج سامو ولا ما خط مجا مدة هامي خط وكتابات مو جاري ما مجا एक दफा आखिर दफा ما خط لكاية كده दिगा جوابي خط مريض من نما चंदीन दफा मगर खत लिखाई कर जवाब खत मरीज में नम तो हम परेशान चीज शुदा दोस्त का जिंदा है नहीं है मुश्किल है कुछ तो खैर वो मुसाफिर में वक्त खत्म शुद वापस हमारे दशार वापस में वक्त दशार हमारे खाने से जब तक दिन में वो कस दिगा उस दोनों की फलानी जिंदगी में कलमुगान फलानी जिंदगी रफ्ता चंद मुद्दत अस्ता जिंदगी रफ्ता मगर पुरसान कर गुजार रफ्ता वला न रफ्ता कसवा हम चल पांच शुदा रफ्त दिगर कस नाम निशान चल खबर वो ये गमात हर गली हर कुछ राफ्तम पैदा कर बस मुझे खुश तो राफ्तम गश्त बस पैदा कर मिलाओ शुना मगर आखिर नाउमीद शुदम मायूस शुदम फामिदम की दिगा दस दुनिया नहीं है साथ में फौक मगर शायद गली अभी तक तेर मुशदम गली का तंग तारीख हो बिस्यार महल्ले मुहक्कर बिस्यार महल्ले फकीर नशीद बिस्यार अमज खाना हाय खराबा मनीश मगर मुझे तेर मुशदम दिन में आवाज इधर गिरिया माया यक्तिफली रेज़ा दरो गिरिया मने दुख्तारी चंद साला दरो गिरिया मने मुगद्दीदम आवाज़ रो वक्त मुगशिरीन मुगफामीदम कि हाथमान ये बोले मुश्किल गिरफ्तार दरो गिरिया मने मगर राफ्तम पुरसान कदम मुगद दुख्तारी रेज़ा दान दरवाज़ा थम को तारीख एक लाइट जिम्सार मामूली की सही रोशन न कदम मुगद दुख्तार पुरसान कदम कि चीज़ शुदा मुगद दुख्तार बाबे में नाजूर रखस नहीं शर मदद चिका इससे सख्त नाजूर मगर मात आज जवानी का तो एहम कदम दूँ कि हर जाए एक ज़रूरतमंद रहा आवाज़ ची बिशनाऊं फरियाद ची बिशनाऊं अगर इस्तिताअत दश्तन हतमान मदद चाहिए कद खुदा इस मगर एहम कदम मगर आप तुम तो अगर क्या मुश्किल है कि बोर मगर मदद में था चूँकि खुदा इस एहम कदम बोर मदद चाहिए मगर मात दिन मने कमरे बिस्यार खतरनाक मगर गोया मात कब्र मने खबर दाखिल चलो ये कस खतरनाक कमरा तारीख मैदा बिस्यार कोना मगर दिन एक मर्तिके बिना ज़ईफ नहीं बिस्यार मुर्दनी पड़ता बस मगर माद पेशी शिष्टम मगर फामिदम कि दरवान मगर बाल कुमारा मगर शिर बाल कदम मगर नाम मर गिरी फलन तुई मगर ताज्जुब कदम कि नाम अज़मर सुजा खबर शो मगर वक्त दिक्कत कदम दिन ममु दोस्त नास्ता हमु दोस्त ना कि अस्पश साल हा गश्तम दिन ममु दोस्त नास्ता पुरसान कदम फलानी कुजा बदी तू चल राब्तर खदा कदी ईद कुजा दे खानी चले लगदी मगर खैर वक्त बाल कदा शंदम मगर पुरसान कदम किस्सा ची शुदा मगर ये बिया मा की तुरस बाय बिस्मिल्लाह और किस्सा शुरू कर मगर माद अय्यामी जवानी जाय मिशिष्टम कि द हमसाये मो एक दुख्तर जिंदगी मगर दुख्तर जिंदगी मगर हर कोशिश रखता कि दुख्तर रख के राब्ता कायम राब्ते नामहरम कदजी दुख्तर प्राप्त करते मगर हर चीज कोशिश करता कि खुलासा तवज्जो ना मिलता एक वाकई इंसान पाक मुतदय्यन तवज्जो ना मिलता मगर आखिर में ऐसा ये मजबूर कर वो तो मां मान के तो आरसी हो तो कदम दोस्ती कर मां मान के तो आरसी मगर ये बंदे खुदा मिस्ली तमामी खाहराइज मोल तमाम ना यानी उन्हें की दजी मुश्किल गिरफ्तार शुदा बाजी खोरदा सादगी कदर बाजी मुखरा बेराल ये आदम गमगमा मुर्तकिब गुनाह शुदा करे मुर्तकिब गुनाह शुदा मदद कीजिए गुनाह साहिब फरजान मगर अम्मा मा कदजी आरसी ना कदम एला कदम खानिख बदली कदम मगर एला कदम खानिख बदली कदम एज दिगा आवाज हमने कि ची ना शू मगर एज मगर खानिख बदली कदम सालहा में ततीर शू मगर मी की तू द मुसाफिरत रफ्ती एक रोज मरीज में खता एक रोज मरीज में खती कोना मा खतर की वास्ता दिन खत यमजू मुख्तर उती मा खतर लिखाई उन मरीजी नवे खाइम की दोबारा कदस्तूरी बेगैरत वो मनहूस इंसान मा दोबारा इस दिवाज करने आ सके ना अस्तूरी बेगैरत इंसान को मा दरुई ज़मीन नहीं अस्तूरी बेशरफ इंसान मा दरुई ज़मीन नहीं कि जिंदगी इस पर तबाह हो बदबख्त कलिमा दा जिंदगी व
وقتی ما از نتیجه گناه صاحبی فرزند شدم که خانه ایکا بابی خود ایلا کدم اما دم در یک جایی که مرکز نشناسه زندگی کدم برای اینکه تو آبروی مربوط پیش خانه مگه از خاطر ازی بیغیرتی است تو از خاطر ازی کاری است تو مادر پدر ما دیخ مرگ شده بودم سالهای سال مگه در جگر ما آتیش سری تو دروغ گفتی بازی دادی کد خلوص مبازی کدی آبروی مربوط دی دین مرتبه و برباد کدی زندگی مرتبه کدی خانه مرتبه کدی ما نمیخوایم که دستوری نالایق انسان دوباره این خطر ما از خاطر خاص وجه کردیم و اولادی که در نتیجه زی گناه تو صاحب شدی ما در حالت مرگ است ما در روز دنیا مون تو زندگی از من برباد کردی تو مر در روزی فلاکت و بدبختی تو مر رساندی ما در روز دنیا مرون اما نمیخوایم امی دختر تو هم مثل از ما ولی بدبخت شدن بیا امیره سرپرستیش را و این خطی از این جگر ما آتیش سر باور کن جوان ها باور کن یک سادگی شموها میتونه زندگی را برباد کنه باور کن شده ای کار خواهرایی بوده که خودکشی مجبور شده از خاطر یک غلط کاری یک بچه نکنه که زندگی های مردم را برباد در جایی که آواز نمیرسه امیر انگار نکن زندگی یک آدم برباد که یک آدم مجبور میشه خودکشی برسه یک آدم مجبور میشه خانه خوری لکنه یک آدم مجبور میشه زندگی خیلی لکنه آبرویش از بین بره دین چه از بین بره حیایش از بین بره عفت چه از بین بره مگه ما خطر گرفته رسیدم در زی جایی که عالمی گرنی مگه او زن در زی جایی که وقت رسیدم زن مرده بود زن مرده بود دختر مگه جانسوز گریه مگه پیش لاش یکی شده جانسوز گریه از خاطر بیوقوفی یک انسان چند زندگی داشت از خاطر بیوقوفی یک انسان از خاطر شهوت یک انسان از خاطر ناجایز خواهشی یک انسان چند زندگی داشت اصلی رابطه حرام لیکن باور کن بعض جوانها در شوق بعض جوانها در مستی این کارها را خبر ندیم که نتیجهش بسیار یک صلوات بی خبر محمد اللهم صل على محمد وآل محمد نتیجهش بسیار خطرناک است بیر اگر خدا نخواسته ای جوان سادگی کده چی خواهر بشه چی برای بشه سادگی کده غلطی کده امیم امیالی بیشتر اهد کنه در غم شم نشنه کی دمکی بایا ایموشنل بلیکمیلینگ بایا در غم شم نشنه امیالی باوات در فایدهش مثلا امیالی رابطه ناجایز را ختم رابطه غیر شرعی را ختم هم زندگی خودشون برباد کنه هم زندگی طرف مقابل برباد کنه ممکن خانواده ها را نابود کنه ممکن خانواده ها را نابود بهرحال وقت از ما تمام شد بخواهیم کسی توسل دراز کنیم اکثر از این مجلس جوان ششته میخواهیم شما کنید جوان توسل کنید تا جوان دستی از جوان های زمون تا جوان دستی جوان های زمون بگره جوان های زمون را از غلامی شیطان از غلامی نفس اماره نجات میخوایم شما مصیبت حضرت علی اکبر علیه السلام شخص مخاو میدونن امام حسین علیه السلام بدن پاره خامن بدن پر از زخم الله بدن زخمی وقتی این حالت امام حسین علیه السلام را دیگره اشک از چشمانش جاری میشه که فرزند زهرا او دستهایی که رسول خدا بوسه میدهد او زخمی است اشک از چشمانش جاری میشه اشک جاری میشه در بدل هر اشک یک زخم امام حسین علیه السلام جور میشه خوب میشه
اشک ها جاری است، زخم ها خوب میشه، اما این میگرنه که تمام زخم ها خوب شد اما یک زخم باقی مانده، یک زخم خوب نشد. او زخم برای جگر امام حسین علیه السلام است. ما خدمت امام حسین علیه السلام و مولا جان تمام زخم ها خوب شد اما این زخم جگر شما خوب نشد. علاج از این چی است؟ این کدام زخم است؟ مگه امام حسین علیه السلام جواب میده این زخم علاج نداره، این زخم و این داغ علی اکبر است، داغ جوانی از ماست که هیچ علاجی نداره. این شب جمعه است، شب جمعه است، شب جمعه. و کاروان قافله میرسه در کربلا، شب جمعه در کربلا میرسه. و کدام نام زاکر کی است، کدام نام احمد داغ کی است. کاروان را گرفته ما حرم امام حسین علیه السلام شب جمعه وارد میشه. شب جمعه وقتی در حرم امام حسین علیه السلام وارد میشم که زاکر یعنی مصیبت حضرت علی اکبر علیه السلام را میخوانند. مردم خوب گریه بودند، مردم خوب دل خالی بود. این قافله این مردم آزاداری کردن مایا در مسافرخانه خوشا وقت مسافرخانه مایا این زاکر خواب میگردن قاصد مایا از طرف امام حسین علیه السلام که بارچی مسافرخانه را آماده که امام حسین بخواه باید خیلش. این زاکر میگه ما بال بشنو مسافرخانه را آماده بل خمره را آماده بل میگل مولا از مکت حضرت ابوالفضل عباس علیه السلام ما سه پیغام میده. یک پیغام چی که ذهن بدلون نمای خودش در سوچ دو پیغام شده یاد است. امام حسین علیه السلام ای فلانی وقت شرف واپس رفتی یک دنه باکول د بروی مجلس ایستاده وشه چپلیای زردارا رسول السلام از مرد باکول بیرسندنو بوی مولا و عقاید حسین ابن علی از خاطر از این کار از تو بری السلام بیرسندنا و یک دیگه گزارش دارم ای زاکر وقتی که از شب جمعه مادی در حرم یزنا هیچ وقت مصیبت علی اکبر نخواد چون مادر زهرا مایا شب جمعه در زیارت یزنا مایا و مصیبت علی اکبر برای مادر زهرا بسیار اجرکم الله. مگه وقتی که مایا حضرت علی اکبر خدمت امام حسین علیه السلام میرسه مگه مولا جان اجازت میده علی اکبر رالی مگه امام حسین علیه السلام فورا اجازت میده حضرت علی اکبر اما مگه علی اکبر بچه من قبل از اینکه بولید میدان برز امی خزینه کبرا اجازت میگه چون تو امی تو کلام کرده چون تو لخت جگر امی خواسته مایا پیش بی زینب سلام الله علیها رالی مقامات د خیمه بیبیا وقتی که د خیمه بیبیا مایا مگه وقتی که علی اکبر داخل خیمه بیبیا مشنا اورنگا آوازی گریه بلند مشنا گویا ایگو لاش ایگو جوان را ورده دا خیمه اما لاش جوان نم دا علی اکبر هم دا علی اکبر طرف شهادت رئی است. یک بیبی دستای علی اکبر را بوسه میده، یک بیبی شانه علی اکبر را بوسه میده، یک بیبی پیشانی علی اکبر را بوسه میده. راوی میگه دیدو حضرت علی اکبر دان دروازه خیمه آمد میخواست از خیمه بروم آیا اما دامنی علی اکبر را دامنی امایش دیگو کش کرد. مگه ما فهمیدم یهو کلان بیبی نیست. اگر کلان بیبی علی اکبر را کش میکرد شانه چی کش میکرد از این فهمیده مشته ایگو 4 ساله بوده که دامنی امای علی اکبر را کش کرده میخواست آخر ندفع ویدا کنه که علی اکبر داغ جوان رو یک پدر خبر داره پدر هاشش تمنی از این مجلس خبر داره یک جوان چی ارزش داره. اجرکم الله. مایا حضرت امام حسین علیه السلام پیشی حضرت علی اکبر پیشی امام حسین علیه السلام مایا امام حسین علیه السلام که دست خو آماده بنا لباس جنگ میده. یک پدر وقتی که از دست خو اولاد خور یک جوان خور برای شهادت آماده کنه ولی دلی از پدر چی تیر میشه مو خبر نمیده فقط پدرها خبر داره و خصوصا او پدرهایی که اولادای شهید داره او پدرهایی که داغ اولاد جوان ندیده. امام حسین آماده بنا حضرت علی اکبر را لباس جنگ جان چی میده علی اکبر برای گوڑا سوار منا مگه علی اکبر بورو طرف میدان اما علی اکبر ای پدر پیر تو یک خواهش دراست تو یک تمنا داره علی اکبر تا که در میدان نرسیده لحظه لحظه سر خود چکر در طرف پدر پیر خود توخ کو تا ما زیارت از تو رویدنو تا قبل شهادت تو را دیده رویدنو ای علی اکبر وقتی که برای رسول خدا دید مشنم تو را مینگریدم علی که تو رئی است استباد چکار
अली अकबर वक्ती रवानाई मैदान उठना लहजा लहजा तो मुना साफु चकदा तो मुना पदरी पीरशी ऋषि सफीद दिस चिवले कमर शेस्त अल्लाहु अकबर मोना मिस्ल शेर वरी जंग मुना मिस्ल अली मुर्तजा वरी जंग मुना अम्मा एक वक्ती माया सेरोस तुष्णास्ता माया पेशिना हुसैन अलैहि सलाम मुगा बाबा जान तुष्णगी जान अली अकबर रबीला अगर यल्तरा आओ बश अली अकबर रबी खुदा इस पदर र पेशी जवान ची शर्मिंदा रखना पदरी की मिस्ल हुसैन या कदर आओ नदश जवान खुरबिदा अली अकबर खुद खबर न रहा होनी अस्ता अम्मा एक राह हाल अस्ता अली अकबर ब्याज जबानी पदर खुरबने दान खुबेलो शायद अस खातिर नबी जबान तशनगी तो मैदशना अली अकबर दान खुरबेशना अजीज इमाम हुसैन अलैहि सलाम जबान खुरबर मना जो इस जबानी या इमाम हुसैन दल्ला भाई हजरत अली अकबर में लगा अली अकबर खुद पास कशमना मुगा बाबा जान जबानी शुवाज लम्हा असमकन जियाद खुश करता बाबा जान शुवाज मकन जियाद तशता अजरुकुम अल्लाह माया हजरत अली अकबर चिमगा इमाम हुसैन अली अकबर फरजंदा बस चंद लहजे दिगस्ता रसूल खुदा माया कद आब हौज कौसर तुझसे राम अली अकबर चंद लहजे दिगस्ता को अली अकबर माया यगलाइन द कमीन सादास्ता यगलाइन द एक्साइड सादास्ता नैज़ा द दिस्ताइशस्ता यग वक्त निशाने सीने अली अकबर अलैहि सलाम नबी का नैज़ा बाल मुना इंजी निशाने गिरता नैज़ा इलमिदा नैज़ा वक्त माया द सीने हजरत अली अकबर में लगा हजरत अली अकबर तो वो आवाज में या अबता अदरिकनी बाबा जान द फरियाद अली अकबर मेरसो रावीब का हर शहीद की कब्र शहादत इमाम हुसैन का आवाज भी दला इमाम हुसैन फौरन खुद खमीर संदक अल्लाह वक्त आवाज भी अली अकबर इमाम हुसैन एक जुमला मुगा अली अकबर आवाज भी चिमाए हुसैन नबी करना रोशनी चिमाए हुसैन करना कर आवाज अली अकबर मेर सर सरी अली अकबर मी कर नैज़ा बदन पारा पारा अली अकबर नैज़ा मेरे सीने बेवस्ता एक वक्त सर खुरबान का तरवी आसमान खुदाया तू गवाह बशी इब्राहिम वक्त में खास इस्माइल नसीब कना बले चिमाई को पट्टी बस्ता कना बुला दिस्ताई इस्माइल बस्ता बुला खुदाया तू गवाह बशी न बले चिमे हुसैन पट्टी बस्ता अस्ता न दिस्ताई अली अकबर बस्ता अस्ता खबर न दो चित्रगा इन नैज़ा सीने अली अकबर बोलना ये आवाज बोला तो इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन रावी कैफियत बस आखिर में जुमला asta रावी कैफियत मुझे खबर नहीं इमाम हुसैन अली अकबर चीज रंग बुलंद कर मुझे एक दिस्ताई खुद नखपसी करदनी अली अकबर एक दिस्ताई खुद इंसान हुआ अली अकबर खबर न दो ये बदर लाशी जवान चितौर बाल कदा ये बदर लाशी जवान ये लाशी अली अकबर राउल तरफ खैमा बीबी ज़ैनब में खास माया तरफ लाशी अली अकबर इमाम हुसैन इशारा की दरुन खैमा बोलो इमाम हुसैन बैना लाशी अली अकबर रबी अल पेशी खैमा मुझे ज़ैनब कुबरा फकत बले तू शहीद की कर एक बले लाशी हुसैन बोल एक दिगेश बले लाशी अली अकबर खुद खुद बस बले अली अकबर खाकी करबला रबाल कद बले सर खुद अली अकबर बाल यस्तु ज़ैनब को ألا رحمة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب बड़े तमाम मुश्किलात बड़े तमाम रफ़ी गिरफ्तारी बड़े हाजत बड़े कामयाबी जवान बड़े शफाई मरीज बड़े मुख्तलिफ मुश्किलात तमाम मुश्किलात व खुसूसन सर फहरिस्त ज़ुहूर इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम मद्देनज़र भी ये तमाम बस ये दफ़ा आया है अम्मा यजीब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मा यजीबुल मुज़्ज़र इज़ा दआहु व यक्शिफुस सूर अम्मा
الإسلام والمسلمين وتشيع السر بلند بفرما كفر كفار ومنافقين وتكفيرية من السنابوت بفرما بعد جزم ظهور إمام الزمان لسان التعجيل بفرما اتفاق واتحاد رمني المؤمنين وزرزون بگردان مؤمنين ومؤمنات ذوي حقوق از مؤمنين دعا جمع حاضر بانيان مجلس में गुजाराई दी कसाने की इल्तिमास दुआ खुदा हर ची मुश्किलात और गिरफ्तारी जो अल्लाह ताला बेफरमा हर ची हाजात तर बराबर दे खैर बेफरमा हर ची मरीज़ी दर शिफा आजिल और कामिल अता बेफरमा जवान हाय उम्र और खुसूसन दुबिरालों को गुजारिश करो रसूल वो इम्तिहान दर खुदा दा इम्तिहानात दुनिया और आखिरत कामयाबी नसीब बेफरमा मरहुमीन अज़म के अहले बैत महशूर बेफरमा सवाब अज़ीम मजालिस मरहुमीन अज़म बेरसान زمان مبارك يوم زمان عليه السلام والعزم والدعاء قرار بده إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات وإلى أرواح الشهداء والعلماء رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات.